حضرت نوح جبرائیل 5 تا میخ آورد به اسماء خمسه طیبه که به اطراف سفینه بکوبه که برای امن سفینه باشه. این به نام پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، این به نام امیرالمؤمنین صلوات الله علیه، این به نام حضرت زهرا صلوات الله علیها، این به نام امام حسن مجتبی علیه السلام، اون به نام پنجمی به نام امام حسین علیه السلام. نوح گرفت و این میخا رو کوبید. این میخ پنجم دید تره. والخامس کان بهی نداوه، میخا خشک بود. این میخ پنجم تر بود. حضرت نوح پرسید از جبرائیل که این چرا تره؟ جبرائیل گفت که میگه مفصله، ببینید حاصلشون. جبرائیل گفت این تری مال تری خون امام حسین علیه السلام.